ظرفشوی‌خونه همونجوری که خودتون میدونید یکی از مهمترین قسمت‌های رستورانیه. ما تو این پروژه اومدیم از یک ظرفشویی هود تایپ استفاده کردیم که شامل چند بخش میشه، الان بهتون توضیح میدم. یه میز ورود برای ظرفشویی داریم که یه سوراخ آشغالگیر دقیقاً در ابتدای میز قرار گرفته که ظروفی که از داخل سالن میاد آشغالا تخلیه میشه اینجا داخل سطل آشغال. بعد انتهای میز که میبینید یه سینک قرار گرفته، سبدای مخصوص خود ظرفشویی اینجا داریم. ظروف رو میتونید داخل سبدا بچینید، با استفاده از شیرشاورای مخصوص ظرفشوی‌خونه روی ظرفاتون آب میگیرید. دیگه نیازی به بلند کردن سبد نیست. سبد رو خل میدید داخل خود ماشین ظرفشویی. بعد از شستشوی هلوش 1 دقیقه تا 2 دقیقه زمانبندیش حالا متناسب با چیزی که میخواید تنظیم میشه. بعد از اون در ظرفشویی باز میشه و باز هم نیاز نیست سبد رو بلند کنید. سبد به صورت ریلی میتونید داخل میز خروج قرار بدید. بعد از اینکه سبد خاص خوش بشه چند تا حالت اینجا تو این پروژه ما داریم. یه حالت از شلف‌های دیواری استفاده کردیم که بتونن ظروف رو شلف‌های دیواری قرار بدن. میتونن از رک‌هایی که داخل میز خروج استفاده شده استفاده کنن، سبد داخل رک قرار بگیره، و یا استفاده از شلف‌های طبقاتی که میتونید ظروف رو داخل شلف بذارید و بعد از اونم پولیش ظروف.